کسی که از دنیا رفت اگه دین مدیونه، یک، حالا چه مهریه زنش باشه چه هرچی، وصیت هم کرده، دو، ارث هم باید به ورثش بدن. ارث مرتبه سیومه. اول دیون را میدن از اصل مال که مهریه هم یکی از دیونه دیگه، مدیونه به زنش اگه نداده یا بعضشو نداده این دینه. بعد هرچی موند اگه وصیت کرده از ثلث اون مونده، باقی مونده وصیتاشو میدن تا قد ثلث. اگه وصیتاش بیش از ثلث باشه نافذ نی، چون بقیه مال ورثه است، مگه ورثه اجازه بدن. در مرحله سیوم ارثه. مگر از بقیه اموال ارث نمیبره اگه مهریه است. از مجموع ما ترک میت زن ارث میبره، اما ارث نوبتش بعد دینه. اگر یک کسی هم وارث بود هم طلبکار، پسر میت از میت پول طلب داره، مگه وارث نی پسر میت؟ اما اول دینشو میدن، بعد هرچی موند اگه وصیت داره یک سوم اون را، اون چه که مونده صرف وصیت میشه، دو سوم دیگه ارث میشه، تقسیم میشه. همینجور که به زوجی که وارثه میدن همینجور به پسر که وارثه میدن. فرق نمیکنه زوج و پسر در این جهت.